سلام خیلی خوش اومدیم به یک سری ویدیوهای دیگه از سری ویدیوهای محمد. امروز اومدیم با چالش سعی کن نخندی. چرا اینطوری نگاه میکنم؟ به این دلیل که دارم کاور یک ویدیویی رو میبینم و به نظرم سعی کن نخندی نیست. سمین بریم که داشته باشیم ویدیو رو حتما ویدیو لایک کنید. خیلی امکان خیلی بهم انرژی میده. اگه چنل سابسکرایب حتما چنل ساب کنید. این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید تا اونا چنل ساب کنن. خانواده‌مون بزرگ و بزرگتر و بزرگتر بشه. یوتیوبرهای خفن ویدیو بگیرید. کامنت یادتون نره. اگه پیشنهاد دارید سخنی دارید انتقاد دارید حتما کامنت ها بگین. همه کامنت ها رو میخوام. بریم سراغ ویدیو. آقا بریم من این ویدیو رو ببینم. من هیچ نظری ندارم. خیلی کوتاه مختصر منافی. بریم سراغ ویدیو دوم. ویدیو اول مفهومی نبود، خیلی عمقی بود. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben derken içim... یعنی نفهمید؟ بچه مواظب باشین. ممکنه که یه لحظه بغل دستیتون بلند شه و به جاش خانم معلمتون بشین. خجالت بکشه سنتون. چند سالته؟ یه بس معلمتون خانومه؟ میگه میشین؟ نگاه کن نوتی شما دیگه راهنمایی هستیم. کیفه چرا زمینه؟ کجاست اینجا؟ آموزش زبانه. معلوماتون نمیتونم دیگه چهارم سوم بعد. آقا یه لحظه شروع نشو. بذار من بزنم. من دشوار بکنم. اونجا ویدیو چهارم سوم این دیگه گفله ناموسن. بنزین از کجا میاری تو مدرسه؟ مدرسه بود؟ راحت بریم. یه دمیزه راحت بریم. یعنی دستشویی هم ولی شبیه مدرسه هست. لباس فرمت نه ولی درسته خیلی تمیز داره. یه ناموسم بتونیم سرویس راحت باشم. دوستایی هستیم. خیلی تشکر میزنم از دوستان خودتون. بچه‌ها ویدیو بعدی. یکی از دلایلی که زاد و ولد در انگلادش روی دور تند است وجود این بی‌وجدان است. عبدال کودکس خالق هنرهای کودکس دوزی عبدال با لباسکارهای نو و دست دیگران انگور مصنوعی می‌سازد و گویا به دیگران
حقیقت را نگفته است. مقداری آب رنگ و میک های جانانه عبدال و در آخر اندول های رنگارنگی که گذشته تنگاتنگی داشتند. عده‌ای معتقدند اگر مردم انگلادش طرز استفاده درست از این توشکنک‌ها را می‌دانستند شاید کشورشان شرایط بهتری داشت. مستر نز. شاید واقعا کاربردش اینه، ما نمی‌دونیم. من این نه فکر کنم باید این پاده این کرد نمیشه، چطوری پاده میشه؟ اونو تو دهنه تو میده بر این اسم چه نمیشه میشه شو آقا شما این دیاره رو هر شاهکاری فکر نمیشه یه جدول نمیشه اینجوری باز میگم یه دقیقه وایسا. نه وای نمیستم. چرا تو برای من بالا نبر بشین بابا جونگ سوسک وای یه دقیقه وایسا. نه وای نمیستم. صدا تو من بالا نبر بشین بابا جونگ سوسک. دنیا رو به کجا کشیده؟ من باید بایستی بشم چه وزشه؟ اینا پشماشی این چه وزشه؟ تجارت بگیش روش سوس دوستان متوجه شدیم که یکی با همون بلند حرف زد توهین کرد روش من چون تو برد من فقط بخواستم از خانه اگه نمیان دارم فیلم میگیرم جای جلو دور برند میشیم بابا چه وضعشه حاجی؟ باید سکانی نگنی روی سکن نرینی من چه سمیه یه دونه خانی داره گوشش یه ویدیو داشتیم من خودم ساخته بودم تو ویدیو بود اینطوری کرد یه جالت بکش من زدم تو نزد خب بریم سیبیل های الان خیلی فرد سیبیل هم سیبیل هاییه من شما دیگه راستشو بخوای من 9 تا بچه دارم بعد پول ندارم بهش شیر گفتم خشک برام بخرم شیر هر کی هم خشک میگم هیچ تحویلم نمیگیره میتونی یه دونه شیر خشک برام بگیری به خدا گدا نیستم ببین کیفم و مدارکم ندارم بابا به جان تو حقوقمو گرفتم هر چی داشتم خرج این 9 تا بچه کردم گوشی دارم گوشیمو میخوام یه دونه بگیری هم بسته دمت گرم خدا شکر
چی شد داداش؟ من اونو نتونستم چی؟ برات بگیرم اما یه چی برات گرفتم و نون شب برات واجب تره. کاندوم. تو که پول نداشتی گوه خوردی. بیا جمع. بابا من داشتم دوربین مخفی تست انسانیت می‌کردم. من کودکس خریدی دوربینمون اونجا داره ازت می‌لرزه. آسمیه نه یکم جلو خودت بگیر عزیز من. ایران نقطه بچه نه به خاطر یارانه هم میشه 300 تومن میدم بگو 350 9 تا به اضافه 11 3 میلیون و نیم هفته 11 نه با 11 9 تا بچه بود اون پوشاکشون تو یه روز نمیشه. بعد هزینه های یه روزشون بشته نمیم 9 تا بچه حقیقت از میدم حقیقت دوبی مخفیم با این سناریو نگرست. شویر مورد ازم 9 تا بچه چی میذاره؟ این تو ویدیو گرده دیدیم آقای هندی برو از اون چیزاتو بگی اون خیلی محکم‌تر ما که میگیریم ایرانیشه برو هندیش خیلی محکم‌تره.